درود به خانواده بزرگ مجله بانوان. امیدوارم که حالتون عالی باشه. تقریبا همه گاهی خور و پف میکنند و معمولا دلیلی برای نگرانی وجود نداره. اما اگر مرتبا شبها خور و پف میکنید، کیفیت خوابتون کم شده و باعث میشه تا در طول روز احساس خستگی کنید، بی انرژی، حساس و بدخلق بشید و برای سلامتیتون هم مشکلاتی پیش بیاد. اگر هم خور و پف کردنتون باعث بیخوابی همسرتون بشه، ممکنه مشکلات جدی در روابط شما پیش بیاد. خوشبختانه خوابیدن در اتاق مجزا تنها راه حل درمان خور و پف نیست. راه حل های سودمند زیادی وجود دارن که میتونن هم به شما و هم به همسرتون کمک کنن تا خواب شبانه خوبی داشته باشید و در روابطتون هم دچار مشکل نشید. قبل از شروع این ویدیو برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش روی آل قرار بدید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. خور و پف چیست؟ خور و پف زمانی روی میده که شما نمیتونید حین خواب هوا رو آزادانه از بینی و حلقتون عبور بدید. این حالت باعث لرزش و ارتعاش بافت‌های اطراف این ارگان‌ها میشه و صدای آشنای خور و پف رو تولید میکنه. اونهایی که خور و پف میکنن معمولا در بینی و حلقشون بافت اضافی دارن یا بافت این قسمت ها شله که همین موجب ارتعاش اون میشه. موقعیت زبانتون هم میتونه مانع تنفس راحتتون باشه. خوشبختانه راههای زیادی وجود داره که بتونید خور و پفتون رو متوقف کنید. فقط صبور باشید. علت اون رو با دقت بررسی و درمانهای متنوع رو امتحان میکنیم. البته خور و پف شما یک شبه برطرف نمیشه، پس پیگیر باشید و ادامه بدید. با کمی پشتکار و حمایت اطرافیان میتونید بر این سر و صدای ناخوشایند شبانه پیروز بشید. چه چیزی باعث خور و پف میشه؟ مورد شماره 1. سن. وقتی به میان سالی میرسید حلقتون باریکتر میشه و خاصیت ارتجاعی عضله حلقتون کمتر خواهد شد. هرچند نمیتونید جلوی بالا رفتن سنتون رو بگیرید، اما ایجاد تغییراتی در سبک زندگی، تغییر دادن ساعت خواب و انجام ورزش‌های مربوط به حلق و گلو میتونه به شما کمک کنه تا جلوی خور و پفتون رو بگیرید. مورد شماره 2. اضافه وزن داشتن یا نداشتن تناسب اندام. بافت چربی و انعطاف پذیر نبودن عضله موجب خور و پف میشه. حتی اگر به طور کلی اضافه وزن نداشته باشید اما اطراف گردنتون یا گلوتون چربی داشته باشید، ممکنه منجر به خور و پف کردنتون بشه. گاهی ورزش کردن و کاهش وزن میتونه تمام اون کاری باشه که برای رها شدن از خور و پف باید انجام بدید. مورد شماره 3. ساختار بدنی. مردان نسبت به زنان راه‌های هوایی باریکتری دارند و به همین دلیل بیشتر در معرض خور و پف کردن هستند. باریکی حلق، شکاف سقف دهان، بافت‌های لنفاوی بزرگ شده و سایر مواد جسمانی که موجب خور و پف کردن میشن معمولاً ژنتیکی هستند. هرچند نمیتونید در ساختار بدنی و ژنتیکتون دخالتی داشته باشید، اما میتونید با تغییر سبک زندگی و تغییر ساعت خواب و انجام تمرین‌های مناسب خور و پفتون رو کنترل کنید. مورد شماره 4. مشکلات بینی و بیماری سینوزیت. انسداد راه‌های هوایی یا گرفتگی بینی باعث میشن استنشاق به سختی انجام بشه و در گلو خلایی به وجود بیاد که در نتیجه باعث خور و پف میشه. مورد شماره 5. نوشیدن الکل، کشیدن سیگار و مصرف دارو. نوشیدن الکل، سیگار کشیدن و داروهای خاصی مانند آرامش بخش‌هایی چون لوراسپام و دیاسپام میتونن با شل کردن عضلات منجر به خور و پف کردن بشن. و مورد شماره 6. وضعیت خوابیدن. صاف به پشت خوابیدن میتونه باعث شل و رها شدن حلق و انسداد راه‌های هوایی بشه. تغییر وضعیت خوابتون میتونه سودمند باشه. بریم سراغ درمان‌هایی که به زمان خوابتون مربوط میشه. مورد شماره 1. وضعیت خوابیدنتون رو تغییر بدید. اگر سرتون رو چند سانتیمتر بالاتر بیارید، تنفس راحت‌تر شده و زبان و آروارتون راحت‌تر به جلو حرکت خواهد کرد.
بالش هایی هستن که مانع موجدار شدن عضلات گردنتون میشن و از خور و پف جلوگیری میکنند. مورد شماره 2، به جای اینکه به پشت بخوابید به پهلو بخوابید. میتونید روی کمر شلوار راحتیتون یا بالای تیشرتتون یک توپ تنیس بچسبونید تا هر وقت روی کمرتون چرخیدید احساس ناراحتی ناشی از وجود این توپ باعث بشه که به سمت پهلو برگردید. یا اینکه میتونید بالشی رو از توپ تنیس پر کنید و پشتتون قرار بدید. بعد از مدتی خوابیدن به پهلو براتون عادت میشه و میتونید این بالش توپ تنیسی رو کنار بذارید. مورد شماره 3، محافظ دهان یا گارد دندونی رو امتحان کنید. این ابزارها که شبیه محافظ دهان ورزشی هستند با جلو اومدن فک پایین و زبونتون حین خواب کمک میکنن تا راههای تنفستون باز بمونه. محافظ دندانی که دندان پزشک مخصوص شما درست میکنه ممکنه براتون گرون باشه. کیت های ارزون تری نیز در بازار وجود دارن که در دسترس شما هستند. مورد شماره 4، پاکسازی مجراهای بینی. اگر بینیتون گرفته پیش از خواب با محلول آب نمک سینوس هاتون رو شستشو بدید. استفاده از سینوس واش، اسپری ضد احتقان بینی یا قطره بینی هم میتونه کمک کنه تا در خواب راحت‌تر نفس بکشید. اگر آلرژی دارید مایت های خانگی و موی حیوانات خانگی رو از اتاق خوابتون دور کنید یا از داروهای ضد حساسیت استفاده کنید. مورد شماره 5، هوای اتاق خوابتون رو مرطوب نگه دارید. هوای خشک میتونه غشای بینی و حلق رو تحریک کنه. پس اگر مشکل شما التهاب بافت‌های بینیه، یک دستگاه رطوبت ساز میتونه سودمند باشه. بریم سراغ تغییراتی در سبک زندگی که به توقف خور و پف کمک میکنه. مورد شماره 1، وزن کم کردن حتی مقدار بسیار کمی از وزن میتونه بافت چربی در پشت گلو رو کاهش بده و خور و پف رو کمتر یا حتی متوقف کنه. مورد شماره 2، ترک سیگار. اگر اهل سیگار کشیدن هستید احتمال اینکه خور و پف کنید زیاده. سیگار باعث تحریک غشای بینی و حلق میشه و این التهاب و تورم میتونه راههای هوایی رو مسدود کنه و باعث خور و پف بشه. هرچند صحبت در مورد ترک سیگار ساده تر از اقدام به ترک این عادته، اما واقعا درمانی فوری برای برطرف کردن خور و پفه. مورد شماره 3، اجتناب از الکل، قرص‌های خواب و آرامش بخش‌ها. الکل و قرص خواب و قرص آرام بخش عضلات گلو رو شل و در تنفس اختلال ایجاد میکنه. در مورد هر دارویی که مصرف میکنید با پزشکتون مشورت کنید، چون برخی از این داروها خواب رو بسیار عمیق و خور و پف رو بدتر میکنن. مراقب چیزهایی که قبل از خواب میخورید باشید. پژوهش‌ها نشون دادن که خوردن وعده‌های غذایی سنگین یا مصرف یک سری از غذاهای خاص مانند فرآورده‌های لبنی یا شیر سویا درست پیش از زمان خواب میتونه خور و پف رو تشدید کنه. مورد شماره 4، ورزش کردن. به طور کلی ورزش کردن میتونه خور و پف رو کاهش بده، حتی اگر باعث کاهش وزن نشه، زیرا وقتی شما عضلات گوناگون بدنتون مانند بازوها، پاها و شکم رو تقویت میکنید منجر به تقویت و انعطاف پذیری عضلات گلوتون هم میشه و در نتیجه خور و پفتون کمتر میشه. همچنین تمرین‌های خاصی هم وجود داره که میتونید برای تقویت عضلات گلوتون انجام بدید. و در آخر بریم سراغ 6 تمرین مخصوص گلو برای درمان خور و پف. مطالعات نشون میدن تلفظ یک سری از حروف صدادار و پیچ و تاب دادن زبان به روشی خاص باعث تقویت عضلات در قسمت بالای سیستم تنفسی میشه. در نتیجه خور و پف کاهش پیدا میکنه. تمرین هایی که در ادامه این ویدیو میگم مؤثر هستند. مورد شماره 1، چند بار در روز و هر بار به مدت 3 دقیقه حروف صداداری مثل A, E, I, O و U رو با صدای بلند و کشیده تکرار کنید. 2. نوک زبونتون رو پشت دندانهای جلویی بالا قرار بدید و زبان رو به عقب بکشید. این حرکت رو هر روز 3 دقیقه انجام بدید. 3. دهانتون رو ببندید و لبها رو
فشار بدید. 30 ثانیه نگه دارید. 4. با دهان باز فکتون رو به سمت راست ببرید و 30 ثانیه نگه دارید. برای سمت چپ هم تکرار کنید. 5. با دهان باز عضلات پشت حلق رو منقبض کنید. 30 ثانیه این حرکت رو تکرار کنید. در آینه نگاه کنید تا ببینید که زبان کوچک حتما بالا و پایین بره. و ورزش شماره 6، تمرین مفرحی هم وجود داره و اون اینه که آواز بخونید. آواز خوندن میتونه کنترل عضلات حلق رو بیشتر کنه، سقف دهان رو تقویت میکنه و خور و پف ناشی از شلی عضلات رو کاهش میده. اگر شما هم در درمان خور و پف تجربه خوب یا بدی دارید، اون رو با خانواده بزرگ مجله بانوان در میون بگذارید. ممنون که تا ثانیه های آخر ویدیو رو مشاهده کردید. لطفاً سوالات و نظراتتون رو از بخش کامنت ها با خانواده بزرگ مجله بانوان در میان بگذارید. تا ویدیوهای دیگر، بدرود.